این صدا رو بچه ها ما از کی یاد گرفتیم ضبطش کنیم؟ اصلا بچه ها زمانی که سال 1876 گراهام بل تلفن رو اختراع کرد، دیگه داستان گراهام بل و تلفن رو همتون میدونید. اولین تلفن رو اختراع کرد، همون ادیسون معروف که برق رو اختراع کرده، وقتی اختراع گراهام بل رو دید خیلی علاقمند شد یک وسیله اختراع کنه که بشه صدا رو ضبط کرد، چون تلفن صدا رو ضبط نمی‌کرد، تلفن فقط صدا رو انتقال میداد. ادیسون میخواست یه چیزی بسازه که صدا رو ضبط و پخش بکنه. قبل از ادیسون هم کسایی بودن که سعی کرده بودن یه جوری صدا رو ضبط کنن ولی پخشش نتونسته بودن بکنن. اولین کسی که تونست در تاریخ بشریت یه دستگاهی، یه تکنولوژی پیدا بکنه که بشه صدا رو ضبط و پخش کرد، یا به اصطلاح ما مهندسین میکس و مستر بشه صدا رو رکورد و پلی بک کرد، ادیسون بود. بچه سال 1877 یعنی دقیقاً 1 سال بعد از اختراع تلفن، ادیسون یه دستگاهی در واقع ساخت، بهش میگن فونوگراف. این فونوگراف چگونه کار میکرد؟ فونوگراف چگونه کار میکرد و چگونه ساخته شده بود؟ ببینید بچه ها، یک استوانه رو در نظر بگیرید. این استوانه رو یه دسته بهش وصل کرده بود ادیسون. شما این دسته رو که میچرخوندی این استوانه میچرخید، درست شد؟ بعد روی این استوانه یه فویل نازک از جنس قلع کشیده بود. اوکی؟ پس یه استوانه داشت، یه فویل نازک از جنس قلع روش پیچیده بود و یه دسته هم داشت که این استوانه رو میتونستی بچرخونی. بعد یه دهنی یا ماوث پیس داشت که شما دهنتو میکردی تو اونجا و شروع میکردی صحبت کردن یا آواز خوندن یا هر در واقع صدایی که میخواستی، و این صدا توی اون دهنه طنین انداز میشد، میرفت برخورد میکرد. ته این دهنه همون استوانه بود که فویل قلب روش پیچیده شده بود و دسته هم داشت. شما در حینی که این دسته رو میچرخوندی، حالا آوازی میخواستی بخونی، هر کاری میخواستی بکنی، تو این دهنی انجام میدادی، صدای تو برخورد میکرد به اون استوانه‌ای که اون پایین داشت میچرخید. خب یه سوزن خیلی نازک داشت که قرار میگرفت روی چی؟ قرار میگرفت روی اون فویل. وقتی شما صداتون توی اون لوله دهنی این میپیچید، اون استوانه شروع میکرد ارتعاش کردن. خب صدای شما برخورد میکنه ته اونجا به اون استوانه دیگه، بنابراین اون استوانه یه ارتعاشات ریزی پیدا میکنه. چون دارید اون استوانه رو همزمان میچرخونید و اون سوزنم روی فویل روی اون استوانه قرار داره، باعث میشه که اون سوزنه ارتعاشات صدای شما رو به صورت شیارهایی روی اون فویل نازک ثبت بکنه. و این شد اولین تکنولوژی که بشر برای ثبت و ضبط کردن یا به اصطلاح ما رکورد کردن صدا تونست در سال 1877 بسازه. بعد چجوری پلی بک میشد اون صدا؟ یه سوزن دیگه داشت که اون سوزن نرمتر بود نسبت به اون سوزن اول. اون سوزن اول مال رکورد بود، سوزن دوم که نرمتر بود مال پلی بک بود. وقتی که میخواستن پلی بک کنن اون سوزن رو جایگزین میکردن با سوزن نرمتر و دوباره اون دسته رو میچرخوندن. سوزن نرمتر وقتی روی در واقع اون استوانه قرار میگرفت، میافتاد توی همون شیارهایی که روی فویل به وجود اومده بود قبلا، ناشی از ارتعاش صدا، و بنابراین توی اون ارتعاشا سوزن ارتعاش پیدا میکرد و باعث میشد دوباره خود اون استوانه ارتعاش بکنه و این شکلی اون صدا دوباره ناشی از ارتعاش به وجود میومد. چون گفتیم صدا بچه همون ارتعاشه، وایبریشنه. پس ما وایبریشن یا ارتعاش صدای خودمون رو در سال 1877 تونستیم تبدیل بکنیم به شیارهای روی استوانه و بعد دوباره اون شیارها رو تبدیل بکنیم به ارتعاش
و اینجوری صدای خودمون رو رکورد کردیم و پلی بک کردیم. Mary had a little lamb, and the streets were white as snow. And everywhere that Mary went, this lamb was sure to go. خب مطمئنا کیفیت خیلی عالی نداشت، ولی برای اولین بار تونستیم صدای ضبط شده خودمون رو ما آدما بشنویم از این طریق.